الرجيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا لعلكم ترحمون صدق الله العلی العظیم. بآواز بلند صلوات ختم کنیم. خدا را شکر عزیزان من که مو گناهکار رم توفیق داد با یک چند کلمه از دریای از معرفت اهل بیت علیهم السلام را خدمت شما عزیزان بیان کنم. خود ما عزیزان من، برادران من، واقعا نیاز دارم که این مجالس سبب شونه که از بندگان خوب خدا جور شنیم. واقعا سخت است معاشره را، انسان ماحول را و مختلف مراحل زندگی را که انسان توغمونه متوجه میشه انسان که شیطان در کمین است. واقعا در مختلف طریقه ها، مختلف حربه ها موشمور در او اغوامونه و قسم هم خورده دیگه. شیطان قسم خورده که واقعا ما بندگان تو را اغوامونم لاغوینهم اجمعین. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. او عالمی بزرگوار که او شوم در خدمت شما گفتم که شیطان را که ملاقات مونه و در فارسی مگه مصاحبه با شیطان روایات جمعوری کده. شیطانی که او چیزها را گفته و به عنوان یک توصیه، به عنوان یک نصیحت برای از شما که ما اینی کارا را کدی بندگان از تو که انسان ها انجام میدم، او را ارده به عنوان مصاحبه شیطان و امیتر در اردو چاپ شده شیطان که انتریو. یک زمانی ما 20-30 سال پیش کی بود امتر دیرا تازه آمده بودیم. آقای صادق حسن بود دخل ما که علی در میلبن است. او باقاعده او زمان کیسیت بود و این شیطان که انتریو را گفته بود. و دوباره رفتم پی دی اف شی منی اردو منی گوگل هم است پیدا کن. خوب چیزه واقعا بخوانین. منی موبایلم خوانده میتونین که شیطان چی کارها مونه و چی طریقه ها انسان را اغوا مونه. یکی از بندگان خدا شیطان دید در بالی کوی ساده شد. رفتم خود شیطان را که چی گفتم تو شیطان استی. ما آخری عمر استم ریشای مسفید شده، مویای مسفید شده، لیگه تو یک کاری کو مر جان مریله بیدی و ما بلکه می آخری عمر که در عبادات کست صرف کنم و عبادات کست تیر کنم. در عبادات تیر کنم. گفت والله تا آخرین لمحه، تا آخرین که دم داری، نفس داری، تو ما ایله نمیدم و یک بشر را، یک بنده بشر را، یعنی بنده خدا را ما جان شریله نمیدم. ازا دعا کنی ازانی من دی شبها، دی بزرگ شبها که مو دستهای از مو آلوده بی گناه نباشه، آلوده بی گناه نشنیم، چی از لحاظ فکری، چی از لحاظ عملی، از هر لحاظ. خدا شاید تیر میشه. دیشو در خدمت شما درباره ازی گفتم که انسان در دو استیب یا در دو پوینتس و دو سیڑی یا دو زینه برای انسان ضروریه که انسان رشد کنه. یک عبادت انجام میدی. یکشی بلاها در عبادت انسان گفتم در غرور مبتلا میشه، در ممکنه در مشکلات کست مبتلا شونه، در تکبر مبتلا میشه، در عجب مبتلا میشه. در عبادت انسان واقعا نمیترسته، انسان مبتلا میشه. بیچاره مرحوم که مو زمان بودی در نامی یک گروپ جور شده بودی، خبر بود بعضی خبر سارالله بودی، چون گئی نبود قدیم، مو جوان بودی. دیاد محمد ای گپ کی میخوایم بگم مرحوم شیخ توسلی بزرگوار که خب اونا ابتدا مورخو اور دیگه دمیرا بعضی ها کس خلاف شیال یار شی گپ میزنه. خب خدا شد مغفرت کنه. واقعا سید آباد را یک کاری کده بود
مبارک است نماز جماعت و دعاها و میتر دیگه کارها واقعا زحمت کشیده بود. او بیچاره میتر میگفت که عبادات بعض اوقات انسان را در تکبر مبتلا مونه. باز مو د خانیش که مو رفتیم میگفت ما ایران و مینای که پیشنیشی زیاد مور دیده، پیشنی بازیا بسیار جای مور سیاه شده یا سرخ شده زخم شده. میگم ما د خانه مور مارچی معلومش نمیشه ما سوخی میکرد شهر دیگه که نشو بیده خود خوره که ما مؤمن هستم، ظاهر هستم، زاهد هستم، با تقوا هستم. درون خوب از یک صفت شیطانی دارن بعضیا. لذا عبادات انسان را ممکنه دنزی راه ببره. به ظاهر پیشانی که است مور است. خوارج هم میتر بود دیگه. خوارج که در شب 19 که ما امام علی علیه السلام را ضربت میزنه، اینا در غلاف کعبه نزدیک شی قسم مخوره که در شب قدر باید مو انتخاب کنی که مولا را باید قربتا الی الله کست بزنی، قربتا الی الله. و در روز عاشورا بعضی از افواج عمر سعد و عبیدالله بن زیاد و این نامزی یزید لعنت الله علیهم اجمعین، اینها بعضی چی واقعا اطلاع نداشتن. اینا را قدر برینواش کرده بودن، جهالت. اینها هم گفتن که مو خون ابو عبدالله علیه السلام را که میریزی باقاعده روایت است یتقربون بدمه، توسط خون ریختن خون ابو عبدالله علیه السلام را یتقربون، مو قرب خدا را حاصل منی. در سرزمین کربلای بسیار خطرناک است. من مواظب باشیم و شموها بسیاری از سوسایتی از مورا معاشره از مورا امی خشک مقدسی مقدس خشک مقدس اینها خراب کرده معاشره از بین برده. مردم از دین بدزن میشه. اینا که میگن کردار شیره، که اینا میگن مو خشک کارهای شیره، اینا میگن فقط تو عبادت کو، اینا میگن فقط تو یعنی کار کست کنو. لذا عزیزان من برادران من مو باید مواظب باشیم. لیکن در مقابل ازی اگر بلاها آمد که میخوایم کم توضیح بدم با چند داستانهای بسیار مهم که ما این روز مطالعه میکردم، خود جان ما بخی جیر کرد. البته او روز ما از روز جیر باید کنه که در عالم محشر شما هم باشین من باشم و شما بگین که یا وای این مورد رو در منبرگاه سیدآباد درس میداد خودی بیچاره جهنمیه. من همو برم از او روز این سختره برای ازمه. خدایا امروز اگر چوب میزنی باز ظرفیت ما چوب میزن مشکلات بیرو، لیکن او خطرناک تره. عالم برزخ خطرناک تره. قدم اول او خطرناک تره. شما تو که نزانی من ما گفتم بلاها که مد ناله نکنین. دیشو گفتم در خدمت شما بلاها و گرفتاری ها که مد ناله نکن، فغان نکن، طلبکاری از خدا نشین. چرا؟ چون که گفتم دو بلا برای انسان مایا. توجه کنید زنی من، دو بلا. یک بلای ترفیعی که مبره به طرف بال که آخری در سخنرانی خو آخری موگم شموره. یک بلای تنبیهیه، بلای زدو بیدار کدو یا بگی جبران گناها یا دیگه معنی کفاره گناها. و ما اینا رو گفتم که این کفاره گناها که در دنیا است این لطفی پروردگار عالمه. خدا لطف منکد بریز مو شما توجه داشته باشین. بلا که مات بیدار شنین، چون که اگر اونجا رفت چوب زد در عالم برزخ چوب زد یا امی قبر قیامت که تازه در قبر کی موری اونجا اگر چوب زد خطرناکه، بسیار خطرناکه. لذا هم زو خاطر زانی من وقتی که میت را داخل قبر مونه چرا موقع که باید آسته آسته باید بوری. اینجا خود دیده اسپیت دیگه شاید از یک گاڑی کدام اسپیت مورو میت بیچاره رم جنازه را بسیار اسپیت مبره تو تاکی توق منی لبولم توق نگاه جنازه باز پیش است باز موری مرسی توق نی کم زر گپ ماب میزیا دکان توق منا باز جنازه پیش رفته. ایزا بیچاره جنازه را او بسیار ورخت آیا او میت اورم کس آداب داره دمونی قبر کی مگه تامونی شیره بسیار ده احتیاط تاکو. زنار باید از تاک است باید تاکنی، از پای مردار زد طرف تاکنی. چه قدر آداب بیان کده. چون از زنی من ما در منبرگاه
یار اون شوکست یعنی زینجی دیروز کت کم آواز خوب بود این زینجی کدک چون ما بریم زور ما نه که تر گلون ما کسته صحیح نیه این زینجی کسته که کدک خوب بود اما دیروز یک بچه دیگه بود یک صلوات میخوان محمد والا آقای ظفر این زینجی دیشاوی گو کس استکت چر این زینجی نه مای کم کن کم مای دیشاو این زینجی گو کس کم یزیدین اینی رینا کتاره کسته صحیحه خب لذا آن خوب شد تشکر مهربانی خوب شد چون زور ما بریزمون گلون ما شده اینقدر آدابی که برای میت بیان شده معنیش چیه زنی من او چوبی اونجی که است حساب کتاب شی بسیار سخت یکویشی من بسیار سخته حال طرف از شما توجه کن بیل نکار کنه لذا زنی من بلاها که در دنیا مایا خدا میخواه یک لطفی کنه که اونجی که در قبر اول و سفر اول چوب میزنه او کمتر شونه یا ایش نشنه شما تو که دمنی روایات زنی من ما در مبارگای نصیرآباد یک نکته عمیق و بسیار گهره ما در خدمت ازان گفتم و یک ویدیو از ما هست در میری چینل ما درباره عذاب قبر که عذاب قبر کیفیت چیه یکی میگه که یک نفر مرد بس تو بر نماز وحشت میخوان دیدی در میری فیسبوک میگه یک فلان مرد نماز وحشت میخوان چرا قدر خطرناک نماز اول قبر علی درو تو مقدمه این مسئله عالمی برزخ را واقعا خطرناکه مگم که کیفیت چی است شما تو که شما گفتم در امام برگاش برای شما مگم تون بازیا نبودین علاقه و محبت جسم که روح اینقدر شدت اختیار مونه شدت که وقتی که انسان فوت مونه وقتی که انسان از دنیا موره روح بیچاره سرگردان یک لحظه ولی یک دو شو سه شو بلکه 4 شو سرگردانه انوس نفهمیده که از دنیا رفته لذا عذابم که مایا خود منگرنه عذاب برای روح مایا لیکن تعلق شی برای بدن قدر زیاد است تعلق که از روح که او شدت تنهایی را و شدت لگاو را که عالمی خواهد جدا شونه لیلا مجنون در دیگه معنا بگی لیلا مجنون تاک بفهمین فشار برای روی قدر زیاد است که میگه نماز وحشت میخوان تا ای دل چیزی میت کنده شده فشار خویتر نیه که برای میت که او خود دی که والی اتوماتیکلی یک دونه بٹن بیزن فرشته صاحب که او قبر زینجی تر بایا یک زلبا زینجی تنگ بایا بازو چختار شونه نه ایتر نیه او لگاو روح کدی بدن در دنیای قدر شدید شده این بنده خدای قدر دنیاوی شده بوده روح زیال نمیخواد جدا شونه امزو خاطر زنی من وقتی که میت میلی تلقین کی میخوانی بعد یزو مستحب امام ششم از گفته که بعد میت که اشتی رشتہ دارایش حداقل 4 घंटे 5 घंटे بلکه بعض یک شوی اول بیشی بره میت دوباره تلقین بخوان دوباره قرآن بخوان ائمه اطهار علیه السلام منی دعای ابو حمزه سمالی که سر بورین توخکین که در ماه مبارک رمضان معروف دعای میخوانی منی زوی امام سجاد علیه السلام امیر مگر ای وای از تنهایی قبر ای وای ازو وحشت قبر ای وای ازو تنگی قبر خب او بزرگوارها در مقابل ازو عظمت پروردگار عالم اعمال کو کوچیک خیال مونه اونا گناه نکردن لیکن این قدر اعمال چی در مقابل خدا کوچیک ریزه این دعاها رو میخانه درو حضرت زهرا سلام علیها خب در وصیت هایش است دیگه نه که علی جان وقتی که مرد دفن کدی او فاطمه زهرا که کائنات از خاطر از جور شده او حضرت زهرا که گوشو گفتم که اینها نوری از بهشت خلق شده او درو میگه علی جان که اولین شب قبر مرتنها نیلو
خب یکی خواسته بریز مو شما درو درس میده مو شما را. یک دیگه یکی واقعا اینا در مقابل زو وجود الله محدودی پروردگار علم خود کوچیک خیال کنه. کجا مو شما مانند یزمولی گناهکار که گناه کرده باشیم وا ویلای دیگه. لذا بلا که اگر مایا خدا میخواد صاف کنه تو را بس لطفه. پس درو میخواد که اونجی که اهل بیت درو ازو خطر ازو چیز را بریز مو پیشین گویی کرده در مختلف روایات خودی ائمه خودی بزرگوارها بس تمام کرده زیاد. شما تو که دمنی که این خو ائمه معصومین است مادر علی علیه السلام فاطمه بنت حسد خب این معمولی زن نبوده. این رسول خدا حضرت فاطمه بنت حسد مادر علی را مادر مو گفته بتشیر. بعض اوقات که در خانه نان نبوده رسول خدا کی میمد خود یزی بزرگوار مادر علی برای رسول خدا نان میوردک او را نان میدادک رسول خدا را فهمیده بود مقام حضرت رسول متوجه بود. وقتی یک روز از دنیا مور حضرت فاطمه بنت اسد سلام علیها مادر علی علیه السلام در خانه رسول خدا مایا. خوب توجه کنید زانی من که وقتی ما میگم بلاها کی مایا معنیش چیه؟ گریه مونه مگه علی جان علی عزیزم چرا گریه مونی درو چرا گریه مونی مگه مادر مفوت کده مگه بایدم گریه کنی او مادری است نبود مادری از ما مسته. خلاصه در تشییع جنازه حضرت فاطمه بنت اسد حضرت رسول خدا که شریک میشه بسیار آهسته آهسته مبره جنازه را بسیار آهسته آهسته مبره. وقتی که نزدیک قبر میشه میخواه بیله مگه نه صبر کی اول خودی رسول خدا منی قبر موره خاو مونه باس بال برو میشه میخواه بیله شیره خاک بینزم مگه صبر کن کالای ما یا پارا مونه گونم نه کالا شیره میده شیره رسول خدا که حضرت فاطمه بنت حسد را بوبشه. در نماز چی؟ در نماز حضرت امی فاطمه بنت حسد مخ 5 تکبیر میخوانه دیگه. حضرت رسول خدا 70 تکبیر میخوانه 70 تکبیر. کالای خرمیده دفن کی موشه سوال مونه که یا رسول الله یخو مادر علیه مگه بالکل میتره مقامش بسیار بلنده لیکن یک روز دخانه فاطمه بنت اسد آماده بودم قصه عالم برزخ را کردم قصه عذاب قبر کردم گفتم در او دنیا که انتر میشه و توضیح داد که چرا جنازه حضرت فاطمه بنت اسد را آهسته آهسته بردی. گفت 70,000 ملائکه تشییع جنازه داشت. در تشییع جنازه مادر علی علیه السلام امیر المؤمنین شریک بود. استی رفتم بزرگی علی کجا توخکو مادر شرط توخکو تو حقیقت عجیب بوده. امام علی علیه السلام یعنی حتی برای رسول خدا نموشه که رسول خدا بگی امیر المؤمنین فقط خطاب بس کیه علی علیه السلام دیگه هیچ کسی لقب نداره. این خود دیگه دوزی کردن دیگه این دیگه اونجا معلوم میشه چوب که خورد باز معلوم میشه. لذا گفت 70,000 ملائکه بود در جنازه فاطمه بنت اسد مادر علی علیه السلام. گفت وقتی که کالا را که استقامت دادم کالای خو گفت یک روز ما گفتم مادر علی را یعنی فاطمه بنت اسد را ای علی مادر تو را که عالم محشر انترست گنج بسیاری از افرادها اوریانه بس که انسان گناهایش زیاد است اوریانه. گفت لرزی ترس خورد. گفت از او خاطر ما کالا را دادم شیره و خدا را گفتم که ای مادر علیه و امیتر که یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. در نماز جنازه شال ما خبرم گفتم یا نگفتم در نماز جنازه شم که 70 تکبیر گفت 70,000 ملائکه در تشییع جنازه شم بود و در نماز شم بود. ها یک نکته دیگه بسیار مهم تلقین خواند. دیدید مردر خو باید تلقین بخوانی واجبه دیگه که نکیر منکر ما مگه که ما کتاب تو چیه من امامک من کست رسولک کست مگه ما ایره وقتی که درو دفن مکد تلقین میخواند رسول خدا 3 دفعه گفته
इब्न का अली, इब्न का अबी तालिब, अली इब्न अबी तालिब 3-4 दफ़ा शर गुफ्त द तलक़ीन गुफ्त ये शर गुफ्त या रसूल खुदा गुफ्त मां मुतवज्जह शुदम या ज़ुबाची के फातिमा बिनती हसद वक्त शी पुरसान कर की किताब तो चिए गुफ्त कुरान गुफ्त रसूल तो किया गुफ्त मरा गुफ्त लेकिन नौबत रसीद कि बे अली अलैहिस्सलाम मन इमाम का अली दिगर गुफ्ती फातिमा बिनती हसद खिजालत कशीत कि चतोर मलाइका खुदा रब्बुम इमाम इज़्म बच्चे मया नहीं कि फ़ख्र खना तो खिजालत यानी एहसास से एक खुजू दश्त गुफ्त माजी खातिर गुफ्तम की बुगी बच्चे तू इमाम तो बच्चे तू ही अस्ता चकदर इंसान र अजिकद अजमत वाक़ की चीज़ हमने खबर सवाल चुने कि इमाम तो किए वो बच्चे माँ यानी बच्चा अज मादर कदरम बालातर लिजा गुफ्त इर की गुफ्त अजुबात खुदा शिर गुफ्त बिया कनीज़म दर आलम बरज़ख सफ़र शिवास व बसियार वसी निअमता मादर अली र मकाम शिर शोदत व बुर्ज लिजा चुमो तोकिन ई बुजुर्गवार हाँ दरो कि रसूल खुदा हाई मोरा बरी खबर खाओ मुना हज़रत ज़हरा दरो मुगा या दुआ या अबू हमज़ा इस्माली ई इमाम सज्जाद के सदरो मोश मोर खतरे की गंठी मुगा माना इस चीज़ आनी मन माना इस ये नहीं है कि अगर इमरोज़ मोशमो या गुनाह नखनीम दिगई के मो तवज्जो दश्ता बाशिम के अगर बलाई अमात मुसीबत यमात व ये छो भी खोर दिम दर दुनिया नाला नकू अस खुदा तलबकार नशू ठीक है अमात इंसान गुफ्त मगर दई डायरेक्शन खुदा रकेस्ता अगर मसाइब अगर तोहकत बस द इमाम बारगाह नसीराबाद गुफ्त ये कि आसार दुनियावी शी फ़कत इनिए कि खुदकुशी कस नमूना जवान हाथ ये मुश्किलात ज़्यादा शुदा खानवादगी मुश्किलात भाई मैंने फेसबुक अमात फुलान नफ़र जवान खुदकुशी कर फंदजत तो पंखा खुद अवजो कर छरा चूँकि वो मुश्किलात फ़लसफ़ेश न फामिद है मसाइब फ़लसफ़ेश न फामिद है अगर दजी डायरेक्शन व जिहद व सिमत व सू अगर मो मुश्किलात मुतवज्जह शुनीम अज़ानी मन मो खुदकुशी ना मुनीम ये आसार मुझे इज़्ज़त दुनियावी शी खुजा की मो आसार उखरवी शरम तो कन की उंज साफ पाकिज़ा मोरी आलिमुग में चंद नुकात एक सलावाती का ख़त्म करें लिजा इमरोज़ अजी ये हकीर ये गुनाहकार इर बिगरिन बेनवानी तोहफ़ा मिगरिन बेनवानी एक मालूमात मिगरिन बेनवानी एक हर चीज़ की शुमो सोच मनी इर बिगरिन कि ज़िंदगी इंसान हाँ अज बला व मुसीबत हाँ जुदा नहीं इज इम्कान नदरा अजीन अलबत्ता ज़रफ़ियता फ़र्क मुना नौइयत बला फ़र्क मुना शराइती बला फ़र्क मुना बरेज़ तू एक मुसीबत माया बरेज़ एक मुसीबत माया शराइत और खुदा मद्देनज़र गिरफ्ता बरे तू मुसीबत रही मुना मुआज़िब बाश बरे अम्बिया अलैहिस्सलाम एक नोई बलाई दिगर रही मुना बरे मासूमीन अलैहिस्सलाम एक दिगर गिरफ्तार यहाँ रही मुना ये कुरान गुफ्त चंदिन जाए कुरान अंदर की मुश्किलात अस्तबरे तू मुश्किलात बरे तू माया मुआज़िब बाश मासूमीन अलैहिस्सलाम रखे अगर तोहकनीम गुनाह किस्त बख्शी बलाहा बरेश माया अलबत्ता आखिरी नुक्ता रमुगम इन रोज़ में कम दिगम अमी छो भी खुदा रख दई दुनिया मो मुखरी कम एक चंद दास्तान बुगम की तवज्जो मोरा बेदार करना खुदा बलाहार की मई गुफ्त मरीजी पैसा दिस इंसान मोरा खानवादगी ये बुलगजी मसाइल हाँ बड़े इंसान माया नो यथा फ़र्क होना गुफ्त मसखातिर गुनाह हस्ता ये खानों में बहुत बेहिजाब ये खानों में बहुत असल हिजाब न दश्त खुद खुरमैश नमाइश में दमनी सड़का लेकिन मादरी बसियार किस्त मोमिना दश्त खूब तवज्जो की निजानी मन मादरी मोमिना दश्त मादर शेख उस किस्त माया जी संदूक पैसा बाल मुना के मादर खुदा कुजा मोरी मगर मामूर ज़ियारत इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम काफिला रही है पैसा मिगर मोर मिली
این مادر خو مگه مرم ببر مادر خو مگه مرم ببر مادرش مگه خبری منی بس کی مایا تو من تمامی بس والا زنا با حجاب ہے چونکه امام رضا علیه السلام را زیارت چی دیگه این مگه کیست خوچ نقل ندارو و حقیقی داستان است مگه ما کیست گفتم او ما حجاب نمون سر خلوچ خوب میکاپ منه و مورد کجا میشنه پشت ډرایور کد کلندر که او اینه کسته و ډرایور کسته کد کلندر هم کیف کنه لذت بگیره ورانه خود نشو میده درو منی اینه ډرایور هم درو توخ کدر ییره بعضی ډرایورها کسته خو اصلا دیگه ذکر اونا خو ام مسافره ام کسته بیا چیزا کنی زی لذت اٹھاو کنی دمی دوران از بس کیو توغ منه गाड़ी किसते चिरुषा बा चपामुषा गाड़ी मगर चपामुषा मगर अमु ड्राइवर किसते कदी कैलेंडर की गुनाह कदा वो दर्दम जाई किसते फौत हुआ वो मगर क़ज़ाई लाही तो को तमामी मुसाफिर हा नोयत फ़र्क होना बाज़ औक़ात तमामी मुसाफिरा सही व सालिम दो ड्राइवर कदी दो कैलेंडर को फौत होना वमा गर्दन में कद्दिस में शदीद किसते असाव وما बेहोश वशुम وما वशुम گفتم نه که نیر دیت اکسپریانس داستانش بسیار زیاد است اونایی که مرگ را تجربه مونه نزدیک به مرگ را مگه ما خود میگرم درو روح ما درو موره لیکن خود میگرم که سر ما از دی دروازه کلکینی بس که است آویزای دو نفر مگه مایا بد سخترین که است مگه جسم مر کشمونه علی روح ده اونجیه و بس ما هم خاطر شروع مقدمه گفتم نه که تعلق روح کد بدن یک قدر زیاد است که درو اور فرشته کشمونه در حقیقت خوش کشمونه لیکن ای درد را روحی محسوس مونه درو هم خاطر بعضیا کی टेंशन زیاد میگیره اگر مگر روحی بیماری تو داشته باشی یک جسمی بیماری है یک روحی بیماری है روحی بیماری اگر داشته باشی جسم تو خراب مونه کینسر معده فلان ناجوریا قلب ازینا بعض اوقات ایترم است اگر جسمی بیماری داشتی بر روح تو هم اثر مونه ضعیف مونه اراده تو کمزور مونه این در علم نفسیات هم ثابت شده لذا یہ اردو منی خو دوست است روح کد بدن مگه ما میگرم مر بسیار جیر میزنم فریاد میزنم هیچ کس کس مرا جواب نمیده اطرافیان در عمر توق مونه یک لازم میگرم که امبولانس ما یا مور مبره یعنی مر مبره مگم زو بات ما دا دوش مایم دا از آی سی یو دوش مایم تا عالی خوش مگه تا عالی چندین سال تیر شده گردن خوش شده نمیتونم و دستای مشله و ما متوجه شدم که از خاطر زو به حجابی ما دمنی بس که ما که ډرایور درو آنگ مچولی مقدم درو لذا مواظب باشی نزانی من یک سال که مر توفیق ملاو شد کربلا زیارت رفتم پیاده روی و یک قافله های بودم دیدم واقعا یعنی بدحالی بود مواظب باشی سرزمین کربلا زیارت کربلا رئیستین اونجا دیگه کسی دیگه کو چانس ندیم خود شیطان را یا نفس مرر که دختر بازی و بچه بازی شده دیگه اونجا معنا نداره که تو درو گیری آغا رئیستی گیری ابوالفضل عباس رئیستی گیری سید محمد آغا رئیستی گیری مختلف امامزاده ها رئیستی تو کاظمین سامیران مسجد سهله که خانه امام زمان علیه السلام است دیگه ما متاسفانه دیدم منده هلاک آمده شهر امی دخل منجمن سید آباد بوده و چاول ماول بندوبست کرده بود شو مو رسیدی دیگه دمزو پسنا آقا کی کوچه است سرداب مگه چی از اونش کی مایی تکسته گوشنا توشنا پایای مو درد مکرده چاول که سودا دم کندگی مور ملاو شگورم بیچاره کربلای خادم بخال بری مورد علی همون جن غوریاد رو تلاف مشه پس پوشت با یک دونه دختر که است 4 دونه غوری درو یک جوان درو میده شیره بس دیگه یار چون که کدزول لین برابر کدا بود وزوجی میگرفت ساتھی اخ میداد خب بابا علمو هم غریب به قسم دی منج مورم بدی آخری مورم کندگی کی بلاو چ گوشنا بدی دیگه امور خوردی او قدرتی یک دونه عرب حامل اوشد مور یک جای برد د یک موکبی
اونجی مورنان ابو عبدالله علیه السلام یک میمانی شد قدرتی ددک دیگه میتر هم یک جای دیگه امو بلیت مور میلاو شد بلیت ابوالفضل عباس زیارت چی باز مرافتی باز یک روز دیگه ما میتر رفت خالیم کدی دکتر مزمیل بودیم باز اونجا است البته ما خودم شرمنده شدم البته 4 بلیت بود اون 6 نفر برد مو 2 نفر 3 نفر مندی مور نداد کس البته یک روز خورده بودی دیگه مو بعض اوقات انسان نه چی میشی موفته بری نان از اون ما میتر آقا جان امروز چه سخترین گوشنیم نانم ندادی موره یگو بلیت خو میدادی خب بلیت دیگه محدوده نداد برو مادی یک کلان میتر سان بود خب اونا دستوازه دیگه اونجا قدرتی عربها کسی میتر باین تفضل اهلا وسهلا مرحبا اونجا رفتی واقعا این یمون نانه که ابوالفضل عباس میداد مردت اینجا دیگه تلفن بازی شروع شد اور کوی و بیچاره عربها کرد گیرد بند کرد چون که آزرگو ریخت دیگه نه شکام یک دیگه کسی که دیست چپ هم مخورد که دیست راست هم مخورد دیست چپ هم مخورد لذا این دختر یا این زنی به حجاب خودشی مگم باز رفتم کد عالم ملاقات کردم و عالم گفت که خدا لطف کرده در این اگر تو دمزی به حجابی در اونجا رفتی چوبشی سختر بود چوبشی سختر است زن من چرا چون که فاطمه بنت حسن سلام علیها حضرت زهرا سلام علیها امام سجاد علیه السلام دیگه بزرگوارها مو شما رو هشدار داده برای ازو کست دنیا لذا باید متوجه باشیم بلا اگر آمد باید مو شما ناله نکنیم برین معافی بخوایم البته معنی زیم نیست که مو از خدا دعا نخواهی که خدای تو مرد بلا گرفتار نکن نه بخواهی خدای از بلا مر نجات بدی از گرفتاری نجات بدی از ناجوری نجات بدی از مریضی نجات بدی مرا رزق ما وسعت کو دعاهای ورشی خدای رزق ما زیاد کو خدای مرا اولاد صالح بدی لیکن یک دفعه نموشه دیگه هر چی کوشش هم تو کدی نموشه کد خدا جنگ نکو بقول از عالم میگفت که بیچاره یک اصطلاح داشت گفت ما سوچ منم خدا سلام کده مظلومه یعنی هر کار کی ام دیوار خدا بسیار تایا هر کار کی موشه گاد خدا ریشی الزام مثلی چر خدا درو کزمه گو تو ایتر بنی درو مظلوم خدا میگم که کارهای خود تو دیگه تو اعمال تو میترسته یک صلوات دیگه بخوان محمد و آل محمد وما اصابكم من مصیبت فبما كسبت ایدیکم هر مصیبتی که در شما میلگه کسبت بی ایدیکم از دستهای شما است و دیگه چیم باشه لفظ مصیبت که خود ما قرآن لفظ مصیبت استعمال کرده زبان عربی بسیار ظریفه واقعا عجیبه مصیبت معنی چی خبر چیه تیر که تو میزنی تیر در نشانه خود مور میلگه ورمگه اصابت کرنا مصیبت خدا کی لفظ مصیبت استعمال کرده یعنی چی دستور لگیده دستور رسیده تو مصیبت کی امده تو کسبت بیایدیکم بما کسبت بیایدیکم ایدی یعنی دست با دستهای خود تو کسب کرده معاف نکردم ایر توجه داشته باشین از من لذا توجه کن یک داستان دیگه بگم بسیار عجیب واقعا یک دکتر به نام دکتر مرتضی عبدالوهابی نه وهاب یعنی که وهابی باشه ایرانی وهابی میل از اسلام میل از منوچهر و زیات میل ایرانیان دیگه عجیب نامه و در رای سفر که زمینی مورفتی که از موی بود نامش بود کرار چه خوب نام دیگه نه کرار اور که ما گفتم کرار اینجی بیا او ایرانی خنده کرد گفت که یعنی چی این کرار تو اشتی نامشی ما گفتم یار از نامش مو خوب است منوچهر خدا خبر کیش فلانی بس چوب شد خب شد لذا دبریزی نام نرین کسته دکتر مرتضی عبدالوهابی ای خوشی نقل مونه مگه یک زمانی در زمانی شاه یک واقعه شده بود که اون واقعه ما یه که بگم به شما متوجه میشین مگه یک مریض را آورد مگه ما دستیار یعنی نایب یک سرجن بودم سرجن که آپریشن مونه مگه یک نفر را آورد گفت سرجن گفت که تو این آپریشن کن
مافتم خوب صحیح بس کجا پایشی عفونت کده بود ریم کده بود گفتی را مثلا از موچ چی پایش کسته آپریشن کٹ کنم انزین چی گفت نه برو بالا ایرانی هم گفت برو بالا بالش بودم تا زانویشی گفت نه برو بالا 3-4 دنر کی گفتم امیتر گفتم برو بالا در رانچ آخری رانچ رسیدم گفت یعنی مزین چی تا از این بات کسته عفونت نکده یعنی انفکشن نشده مگه امیر کی گفت ما آپریشن ایله دادم کچکدور ایله دادم رفتم بروی هاسپیتال از بعد گفت خودی سرجن کار کرد ما دغمشی نشدم دیگه برو اومدم حالت ما خراب شد که در زمان شاه از خاطری یک شهر بود یک شهر مشفقین بود در ایرانی بود جای استال خبر ندارم قحطی هم در بود گرسنگی مگه مو بابی خو کسی تمام آرد میگرفته بوری کم زر ذخیره کنی بیری گشنگیه دیگه اولادها تلف نشن مگه مو رفتی گیر یک دنه دکاندار رفتی گفتی کم زر گندم بیدی کم زر دال مالم زی حدث مدس اونا مگه چند است گفتی نقص او ذخیره کده بود بیوقت پوچ کده بود گفت قیمت بابیم گفت چند میدی 200 کیلو 200 او دکاندار خبر چی گفت برو بالا بابیم گفت که نقص گفت نه برو بالا 3-4 دفعه میشاره درو پرسانم گفت برو بالا این دکتر کی ابھی بچہ کی نائب ازی سرجن بود کی آپریشن ری لکت امزی برو بالای خودی استاد خو کی برو بالا از بالا کټکو متوجه زو داستان شد و دید فهمید که می نفری که درو خواسته یو دکانداره لفظ برو بالا را کست خدا درو شرمگا چوب میزنه درو شد در دنیا و باید از من متوجه باشیم بسیاری از کارهای از مو در دنیا که مومن گردیم از خاطر اعمال مویه بما کسبت بیایدیکم دستای خود مویه خود مو درو کارها را انجام میدیم یک صلوات بخوان محمد و آل محمد باز مگم اگر خوشم اومد منده شدین باز اطلاع بدین مرا جلجل کی نزو بعد ما مفهوم کسته آقای محسن قراتی مگم مطلب شور کی خورد باز اله بدی دیگه عالم چونکه مو جذباتی تقریر عرفان حیدرآبادی ولی نمونیدی لفظی هم یاد نداریم میخوایم که گو مطلب در شما ترانسفر کنیم دیگه در اینجا خو ناربازی هم نیه صلوات هم که خود ما میگم دیگه از او خاطر اگر گو چیم شما پوت شد بس ما هست ختم مون بس بگیا جگه شور بخیم ما بس سبا شو مون پروا ندارم لذا کوششم کردم که مطالب علمی زیاد است اونار در داستان ها برش بگم یک داستان دیگه مگم بر خیره که خوشم نیه یک مش بود این حکایت ہے داستان نہیں ہے حکایت ہے بعض اوقات دیدے بعض یا حکایت مگر جای داستان حقیقی کہ انسان اچھی درس دیکھ رہا ہے یک مش بود کد آهو را کست یک شکارچی دام میل آهو کست پایش میلی دام پساو مشن ای بسیار بدنامه درد میگیره و شکارچیم دام خشته که آلی بای آهو دزی گرفتار شونه و ما آهو بزبو برمشه دمی دوران مش از سوراخ خسخانه خو کست کی برمشه ای آهو کست مش صاحب دندنای تیز داره یعنی میر بیاگو کار کو که ما بسیار در تکلیف استم و ما تا آخری عمر تو اگر تو مر بچاو کدی تا آخری عمر تو اطاعت تو منو ما یعنی تو محسنی از مستی موش دیگه نه بعضی انسان های کمزر خمو میگری در زندگی خو موش بس اونجی کمزر فی منو نه اگر شکارچی خبر شد مرگ است بس میگره تو تا عمر ای آهور بیچاره است شکارچی مایم چه قدر خوبصورت آهویه آهور پایش زمان علاج شمون زخم شیره ما یرو کس علال نمونم ایرمو برم زیبه منم چه ببخشی سودا من در بازار در گیران دمی دوران مشکی درو رایه درو پس یا دوباره بری خوراک برمشه عقاب مایه باز مش صاحب را چکار نه دبوچ مونه
و نوشجان نوشجان آهور که است وقت در بازار میره یک تاجر بسیار پیسدار میگه چقدر خوبصورت آهویه چقدر خوبصورت آهویه ما ای آهو رو باید بخرم مورد گران قیمت میخره و دل چی نموشه که در خانم بیره دوباره در کجا رایی نشیره جنگل آزاد نشیره مش کجا رسید در عقاب رسید کست در امزو مکافات عمل خود و شما زنی من توجه داشته باشید که گفتم اگر بلا آمد اگر مصائبی آمد گرفتاری های آمد و در مختلف گرفتاری مالی خاصا مو زمان اقتصادی دیگه نه مسائل پیسه که است زیاد است مشکلات داره او کی درام نالمونه او کی ندرم نالمونه او کی دره هم هوا و هوا شمر زیادتر شونه او کی ندرم است مشکلات مالی شمر ممکنه دامنگیر شمر شونه و تعجبی است زنی من خدا که اونها رو پیسه میده میگه وای شاباش خدا گود شات تو مرچقس پیسه دادی خدا که ازگرش گرفت چی میگه تو مرد دی فقط و ای واقع نیه قرآن درو میگه قرآن میگه درو بابا تو ممکنه سود خورده که امروز ای گرفتار یزی بدبختی شده در من یک سوسایتی زنی من درباره سود بگم اگر تو قرض دادی با کسره یا در بینک پیسه خویشتی که او شرایطی که اسلام گفته او را رعایت نکدی باور کن سود نظام امزو سوسایتی را تباہ و برباد کنه و خانه ها را خراب کنه سود بسیار خطرناک در منی امریکا دمی بینک هایی چی که پیسه میده مردم را خانه میگرن و بینک ها که کرپت شد یعنی دیوالیه شد مردم رو که دوباره پیسه خو خواست خانه ها سودا شد از خاطر سود است گازچلی میترسته دیگه تو مورگیج میگیری خانه رو میگیری 60-70 هزار میدی از بعد مورگیج باید ماهانه با سود چی بدی دیگه بعضی بیچارگو 20 سال میلگه پیسه رو دادن نمیتونه از بعد دیوالیه میشه چی میشه فلان میشه سود نظام چی از نظام سرمایه‌داری کپیتالیسم که شروع شد تا ریزه فرد را اگر سود بده تباه کنه سود گرفتی سود خوردی خانه تو برکت بال میشه از بین موره خمس ندادی برکت از خانه تو رفته حال نگین که ما خمس گفتم بس ما در خمس میخوایم نه ما ندادیم خمس که ندادین برکت رفت او جگه موخ نداری اینی قصد کسی مشاهد قصد گزاره میشه نه برکت لذا سود که در قرآن چی میگه تو سود خورده مشکلات مالی بریت اردوم امتحان الهی اردوم گرفتاری بلا کسی تو گرفتار کدوم گرفتاری مالی حق یتیم را خورده ما رزق است تو میگرم خدا چی میگه قرآن میگه فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاکرمه ونعمه فیقول ربی اکرمن وقتی خداوند متعال مبتلا مونه امتحان میگیره از انسان ها اینجا ابتلا میبنای آزمایشه اگزام منشیر اگزام یعنی جان پرتال منشیر چی میگه فاکرمه یعنی پروردگار علم امتحان میگیره تا او را اکرام کنه جان پرتال کنه غلبیل کنه شیره و نعمه وقتی که نعمت داد انسان را ای انسان غافل فیقول ربی ای خدای از من اکرمن تو چی خوب خدا هستی که بر از ما کسته تو مرا یعنی لطف کردی برزمه و اما اذا مبتلاه فقدر علیه رزقه فیقول ربی اهانا اهانت منی ای خدای تو مرا پناه بزاد خدا انسان میتره ان الله لا یطغى ان رآه استغنى وقتی انسان را خدا داد سرکش میشه شکم که سیر شده زنی من انسان مورد دنبال گناه دنبال زنا دنبال شهوات این شکم را باید خیال کنیم این شکم را باید خیال کنیم در امام برگای نصیرآباد مفصل درباره حرام خوری گفتم مفصل که شیطان می‌فرماید دو چیز شریک مشم انسان ها را و شارکهم فی الاموال و فی الاولاد دو چیز ما قشمو شریک استم فی الاموال
یعنی ما کار من نیست که تو در شکم تو مال حرام بایا و امزی خاطر زنی من که وقتی که در سرزمین کربلا ابا عبدالله علیه السلام درو خطبه میخوانه درو تقریر مونه سخنرانی مونه اونا هیل مونن چکو میزنن درو گوش نمونه امام چی بگه ملئت بطونهم من الحرام شکم های شما حق دارین شکم های شما از مال حرام پورسته امزو خاطر درو هیل مونین گبیز من گوش نمونین که بازیایشی اگر او گبی ابا عبدالله علیه السلام رم گید گوشایشی میرسه اثر نمونه در شروع کفار مشرکین کی بود اونجا ما میتر بود رسول خدا کنار کعبه خدا یعنی کعبه خانه خدا تفسیر میگفت بعضیا میمدن هم از تلاوت رسول خدا که است لذت اندوز میشدن لیکن وقتی تفسیرش که میگفت گوشاک پوت بند میگرفتن اونجا ما میتر بود چون سود بود مالی حرام بود انشد بخور دیگه یک دقیقش نشو منی سوسایتی که مالی حرام ما بزنی من دیگه واز و وصیت نصیحت اثر نمونه نصیحت اثر نمونه صاحب مفاتیح الجنان چیه نامش مفاتیح الجنان عباس قمی رحمت الله علیه یه بچه‌ش دخل من نقل مونه که یک جای رفته بوده نان خورده بوده و نان رکسته و دکاندار امی حرام و حلال رکسته خیال نمیکرده بود امو شام نماز شب قضا میشن میخواسته که نماز صبح قضا شونه و از او بعد خودش اقرار نه که مفهمه و بچه خوریم نده خیال من که بور تو خود دکاندار کیه بچهش میگه وین ترسته مالی حلال و حلال را رعایت نمونه 40 شب عباس قمی رحمت الله علیه میگه من ما شب نتونستم بخوانم از خاطر مالی حرام این بار ما در نصیرآباد ازانی من گفتم ای خدا دنیا امتحانه شبقه مونه انسان رو بعض اوقات لیکن مو متوجه باشیم باید لیکن ایران متوجه باشیم بما کسبت بیایدیکم از دستای خود توست دستای خود تویه لیکن بعض هم این لطف خدای ازانی من که خداوند متعال در امور چوب میزنه ٹھیک ہے ناجوری مایا بلا مایا حتی در منی روایات است ازانی من امام علی علیہ السلام مگه فی المرضی یعنی در ناجوری یصیب السبیع اولاد تو اگر یصیب مونه یعنی بعض اصابت مونه اگر در مریضی مبتلا مشه فقال کفارت لوالدیه این کفاره گناه والدین توست اولاد مادر پدر گناهش بخشیده میشه ٹھیک ہے تو کہ ڈاکٹرم بور زحمت بکش اولاد روز مردم کی دعام کنو لیکن دمی دوران کی تو میتفی او کفاره از گناههای والدین است دیدی اینجا خدا میخواهد تو رو ببخشن چقدر خدای کریم است چقدر خدای رحیم است در لحظه به لحظه ما شما رو میخواهد پاک کنه از دنیا لیکن وای بر ازمه ولی انسان ها که خدا میخواهد پاک کنه ما نه خدا مر پاک نکو دنزی گناه مبتلا میشه دزو گناه مبتلا کو دزو گناه مبتلا کو خود کرا دزی شکم چه قسمی دزی تو طلا را سونا و جواهر را کی بال برده قیمت چی را انسان ها برده دیگه هوا و هوس انسان ها بال برده در منی اکنامیکس است نه منی اقتصاد دیوان اند سپلای که سپلای زیاد شد خب ارزان میشه اگر سپلای کم بود دیماند زیاد شد چی میشه اونجا گرانی زیاد میشه همزو خاطر میگه یک بازاری کامل یک رقابتی کامل اگر باشه اونجا دیماند سپلای کی بیلنس پیدا کرد قیمتا تام آیا تورم در انگلیش خال خبر دارم انفلیشن میگه که چی او برا نمیشه لذا ازانی من مو هوا و هوس های مو زیاد شده که قیمت ها بال موره در یورپ میگه که کرونا آمد در استرالیا میگه مردم توالت والا کشور که زبو بخشین برای مرد یکی خوب توپ بونه لیکن انسان اگر هرچی بال نره طلای قص گران نمیشه دیگه موشمو هوا و هوس مو بال برده هوا و هوس مو زنها کالار قیمت چی را خوب زنها بال برده دیگه شبنم مارکت والا ایش مونه کٹ پیس گلی والا ایش مونه کالای
از کراچی کی 2000 3000 مهرت د شمو د 40000 سودا مونه اول د 50000 مگه شما موریم دور د 30000 میخریم زنا از بعد ما امروز ما کالا ارزان گرفتیم 50000 گفت د ما د 20000 گرفتیم نه بابا تو بازی نه ده او د 3000 خب این هوا و هوس همزو انسان ها اصل زانی من برادرانی من یک روایت دیگه میخوام استستی ختم کنم امام علی علیه السلام امیر که گفتم ما شما از بلاها باید نگران نباشیم امام علی عجیب حدیث میگه ما من شیعه عبد یقارف امرا نهاه میگه هیچ شیعی که یا هر شیعی که او پروردگار عالم که بنده خدا هسته امر مونه یا نهی مونه و او از او چیکار نه منصرف میشه یعنی گناه مونه گبی خدا رو گوش نمونه امر خدا رو برش عمل نمونه تا ای که موت نزدیک میشه موت نزدیک میشه جان کندن نزدیک میشه خدا چی میگه حتی امام علی صلی الله علیه و چی میگه حتی یبتلا ببلیه ببلا شد مبتلا مونه قبل از موت یک بلاهایی کس شیره مبتلا مونه شیعه خود رو میگه عزیزان من شما شیعه هستین این یک واقعا یک امتیاز است که اگر یگو مصیبتی آمد بر شما درو امام علی شما گارانتی میده که شما درو پاک مونه در وزی دنیا خدا تمحص بها ذنوبه محومون گناهای شما خدا از بلاها و اما فی مال یا توسط مال کسی شما را مورد آزمایش قرار میده مال شما میگیره گرفتاری مالی مونه او فی ولد یا اولاد رزگیر شما میگیره ریزه امروز در فیسبوک دیدم یک بچه ریزه جوان بیچاره از دنیا رفته واقعا این سبب میشه دو دنیا شفاعت والدین خود مونه روایت است طفل معصوم که از دنیا موره اونایی که در بلوغت نرسیده او شفاعت والدین خود مونه آبرو در گیر پروردگار عالم اما فی مال او فی ولد و اما فی نفسه یا از مال یا اولاد یا خود یه زور دگو مشکل گرفتار مونه تمحص بها ذنوبه گناهی شرکسته از بین کسته ببره اگر بعضی از افراد ها دزی بیماری یا اولاد چی هم گرفته شد یا مالی گرفتاری شد بعضم کسته بخشیده نشد چی میگه آخرشی حتی یلقی الله یعنی میخواه خدا رو ملاقات کنه عالم جان کندن اونجا چی میگه و ما له ذنب و انه لیبقى علیه الشیء یک چیزهای از گناه ها منده من ذنوبه فیشدد به علیه عند الموت جان کندن چیز بسیار کسته سخت توجه کنید اونهایی که بعض اوقات او بسیار آدمی بسیار خوبی باشه که میگه او وای یار چقدر آدمی خوبی بود فقط بوی کد رفت از دنیا چقدر آسان رفت او بسیار آدمی خوبی است لیکن اگر یک کسی که درو جان میکنه 3 4 5 روز خدا درو میخواه که از دو دنیا از چوب یزو دنیا بچاو کنه زنی من از چوب یزو دنیا پناه بزاد خدا واقعا عجیب است زنی من 23 سال پیش آخرین روزها بود که ما طرف قم میخواستم بایم دمدی شفاخانه که است زمان ما ریسپشنیست بودم یک بنده خدا را آورد تا شو تا صبح ما شیشتم روح شی بری بدن ما کم اثر کرده بود خدا خیچی چرسی بود بیچاره یعنی هیروین کش بود از خود گو کسرم نداشت بدترین ما در زندگی خود در جان کندن ندیدم چی میشی بلا جور شده بود غوچ شکمش بیچاره خراب دکتر نوروز بود در برو شیشته بود باز دکتر یزدان هم خبرون دکتر یزدان زنده یا نیه زنده او بیچاره موضوع کسته گیو مورفت گیمو مورفت تا صبر ملازم کسته ای بنده خدا جان داد بسیار بدترین حالت ما یک نفر که در جوانی خود دیده بودم و نمور نفر دیدم که رگای جگایش بر شده بود پورا شفاخانه صاحب زمان آواز زو بود تمام مریضات ترس خورده بود ما بعضم که است مرفتی قرآن یاد داشتی مرفت میخواندم اما بابی یک دنه بود نامش بیچاره فوت کرده چوکیدار بود بابی جواد بود او موضوع که است گرفتی ور طرف قبله کردیم ازازانی من اگو در جان کندنی که مینگرنی درو اذیت میشه
قرآن کی میخانی بعض منجم لطف پروردگار عالم درو صاف من موشموره او چوبیس دنیا خطرناک ہے، چوبیس دنیا خطرناک ہے. کفاره گناه کست خدا کست مور میخواه که کفاره گناه کست شونه. همی داستان را همی مطلب را سبا هم مگم او مطلبی که دیروز وعده کرده بودم نشد تیم دیگه که اهل بیت علیه السلام مصیبت چی است و ما چرا توجه کنی به مصیبت و بلاهای اهل بیت و بسیار ظریف نکات است. سبا حتما تشریف برین که ای به سلام بفهمین تا او به سلام ما بیتنم ختم کنم که زباد بس تقریبا 200 شاید منده باشه زباد شب بیداریه بس ختم میشه. یک صلوات ختم کن. عزیزانی من، برادرانی من، قدر بدانین واقعا این مجالس ها را. ما خود واقعا از خدا میخوایم که دستگیری از مشونه، البته به یک شرط، چی ما و چی شماها از اینجا باید اراده محکم کنیم، تصمیم بگیریم، یک فیصله محکم کنیم که دیگه گناه نمونیم. اگر میخوایی از بلاها بچاو باشی گناه دیگه نکنیم دیگه. زنی من زبان، چین، فکر، پای، قلب. القلب حرم الله، دمنیزی قلب فقط حریم خدایه. حریم محرم و نامحرم دیدیم که باید جدا باشه از دیگه. خوب چرا؟ چون یک حریم جوړ شده، یک دیوار جوړ شده، منیزی غیر باید نه. منی قلب ما بیتره القلب حرم الله. منیزی قلب فقط حریم کی منیشی چهار دیواری شده، باید خدا فقط باشه، خدا باشه دیگه کس نباشه. زندگی کو کد افرادها کد بندگانی خدام، لیکن بگی خدایا ما دزی قلب تو رو فقط جایده تو، لیکن کد بندگان خدام کی محبت منی کومک منی بگی چونکه اینجی تو ششته اینجی تو هسته ما کدزو کومک منو. نماز کی میخوانی ایر خیال کو زنی من، بس نماز تو فرق مونه کدک نمازی دیگر کد آمادم را رفتوی تو فرق مونه. چرا؟ چونکه تو در اینجی قلب تو خدایه. از اون طرف ناموس مردم توق نمونی. یک جوان خدای نخواسته یک سایتی غلط توق نمونه. بد حرف نمیزنی، غیبت نمونی، تهمت نمیزنی. توجه کی نزانی من، خدا شاید ما خود خود بسیار سخته. یعنی اورم از خدا بخوایی، چون حضرت یوسف که زلیخا وقتی که در اون لمحه خطرناک خود آشکار کرد، خب حضرت یوسف نگفت که ما حضرت یوسف هستم بچاو مشم. اونجا حضرت یوسف پناه برد به حریم خداوند متعال. ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربی. فقط خدای تو میتونی رحم کنی، تو میتونی دستای از من بگیری. رحمت خدا را از خود خدا بخوای، کمک خدا را هم از خود خدا بخوای. ویلا خانه انسان را خراب کنه. لحظه به لحظه موشمور شیطان کسته ممکنه واقعا از زنی من. زندگی بسیار مختصره، بسیار مختصره. و نشد که یک داستان دیگه بگم. همین بنده خدا که تازه در سوشال میدیا یک وایرال شد، کانسر شده بود. یکو سوشالیست بود، یعنی اکتیویست بود، خوب کارا میکرد برای مردم. یک فوتویشی لبام شده بود، جان جوری والا شرکی سید بود. این لبام شده غریبیشی امو کی لاغر شده بود. باز یک داستان خو گفت سبا شما گم برای شما. داستان خو داد که فوت کرد بیچاره. یک سال کشمکش بود برای مرگ خو. ما یک جای دیگه پست کردم شد. واقعا عجیبه. یک نکته شیر مگم خالی. گفت کلیکایی کرد یادداشت قبل از موت خو که عزیزانم دنیا بسیار مختصره. دنیا بسیار مختصره. این ریشای سفید یک زمان نبود، حال سفید شد. یک زمان دیگه کسته پای، چین، دسته ها کاری لگی نزانی من. نه تو طاقت شهوت داری، نه تو طاقت رفتور داری، نه تو طاقت یگو قبضدور داری. د غم مبتلا میشی، د غم مبتلا و جسم کو. پس چرا برای دنیا تو کاری نمونی؟ خدایا تو دسته های زمور بگر بای از در خانه اهل بیت کمک بخوای. اگر اینا نبود چیکار میکردی؟ اگر این خاندان نبود چیکار میکردی؟ اهل بیت اگر نبود چیکار میکردی؟ خدایا توسط ازی بزرگامو میخوای امروز در خدمت یک راز و نیاز کنی. عزیزانی من، عشق بسیار ضروریه
گریه بسیار ضروریه. قساوت قلبی از خاطر این شکم‌های حرام ازمو زیاد میشه و گناه و گریه نمونی. نمازهایمون چی بن گیا، مجالسهایمون کسی خود خو مگم والله. صلی الله علیک یا ابا عبدالله حسین یا الله از دستی از این نفسی اماره، از دستی از این شیطان مولا چیکار کنم مولا ای خدا رحم کنو بر حالی از من گناهکار. ای خدا اگر انسان نشدم بعد از مجلس خواندو چیکار کنم مولا در عالم برزخ و محشر. یخو مجلس میخوام مصیبت میخوام خدا مولا یا مولا انت الغفور و انا المذنب. تو بخشنده ای مولا ما گناهکار مولا، تو فقط رحم میتنی مولا بر گناهکار. خدایا از تو کمک میخوایم مولا از روز یوم یفر که تمام انسان از یک دیگه کو فرار میان عاشق و معشوق هیچ حائل نیست. تو خود حجاب خودی حافظ از میان برخیز. نفسی اماره کلام رکاوت عزیزان سر را که به بالشت میرینیم شو یک فکری کنین از خدا کت خدا گپ بزنیم. لازم نیه بره سجده بریم یا جای نماز آوار کنیم. ای خدا آبرو ندر مولا آبروی از مخاندان اهل بیت آبروی از مولی مرتضی آبروی از ابا عبدالله آبروی از زد زینب کبرای حیوای از دل زینب حیوای از مصیبت زینب. خدا چی بیبی بود در مقابل مصیبت ها. چقدر عجیب بوده واقعا حضرت زینب دختر علی معصوم نبوده لیکن واقعا عجیب بود. مگه در نصیب زینب دوتاش نصیب شو دوتاش نصیب زینب در یک تشت عزیزم جگر پاره پاره امام حسن ردی
الله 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 ایچی زینب فرکش گاف سی علی را دید جگر پارا پاره امام حسن را دید لیکن یک تشت دیگه خطرناک تر بود در محل یزید یا عبیدالله سر ابا عبدالله ای خدا چقدر سخت بی بیا کنار استاده رو در تر سر بریده امام حسین و خبر ندارم چی حال و چی اوضاع بود عزیزان لیکن شاید زینب تو کده باشه به طرف ازو سر مظلوم کربلا ریشهای خونالود ریشهای پر از خاک از سرزمین کربلا تا بازار کوفه و شام مگه وقتی سنگ میزدنی او سرارا بعضی از سنگا به سر ابو عبدالله و بالفضل العباس هم مخورد. الله اکبر مصیبت عظیمم رسید عزیزم خواهر مادر ای خانواده شهدا ای خدا دید یک لمحه هم رسید باچو بلبای مبارک امام حسین زدن را شروع بنای زینب کبرا خطبه میخوانا مانند که علی علیه السلام خطبه میخوانا در منبر کوفه ایوب یا یزید یا عبیدالله هذا ابراهیم مرتضی فرزند علی مرتضی و خانه وحی نازل مشود جبرائیل اجازت میگیرید بر لبهای فرزند علی مرتضی الله خدایا ترا قسم مولا ما ضعیف ناتوان گناهگارم مولا تو دست از مرا بگیر شیطان نفسی اماره در کمین مولا بخوانین عزیزان که از من یک سلام یم زنجی بزرگان گفتم السلام علی حسین و علی علی ابن حسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسين يبدأ في قبل السلام على وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين گناهان بخششی دو مرتبه یا سه مرتبه بخوانیم بزرگان گفته جمله یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. مشکلات زیاد است عزیزان من، مریضا التماس دعا کردن، مادری که است کینسر است، یک برادری دیگه کینسر است،
एक दिगा खाहर द कुमास्त दिगा मुश्किलात ज़्यादा रूही मरीज़ी बीमारियाँ ज़्यादा पंच मरतबा मुजरबा हम बामीन अश्क जरियान ये खान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा युजीबुल मुज़्ज़र्रा इज़ा दआहु यक्शिफुस्सू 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 खुदाया बिहक़ मुहम्मद व आले मुहम्मद इन खलील अज़ादारी अज़माज़ अज़ीज़ान बरादरान मादरा ख़ाहरा वज़बानी मजलिस कबूल भी फरमा। परवरदिगार आजात जुमला मोमिन मोमिनात आजात मुल्तमिसीन दुआ आजात अहले मजलिस रा खुदाया बरावरदे खैर भी फरमा मुश्किलात शान रा हल भी फरमा। परवरदिगार बिहक़ इमाम सज्जाद बिहक़ बाबुल हवाइज मूसा इब्न जाफ़र बिहक़ बाबुल हवाइज अली असग़र अलैहिस्सलाम बिहक़ बाबुल हवाइज अबुल फ़ज़ल अब्बास मरीज़ान इस्लाम मरीज़ मद नज़र कैंसर बरादर अज़ीज़ की कैंसर और दीगर मरीज़ारा खुदाया शफ़ा इनायत भी फरमा। परवरदिगारा तुरा बिहक़ मुहम्मद व आले मुहम्मद गुनाहान माँ गुनाहान वालिदैन गुनाहान ज़मीन हुकूक मोल बख्श बियामोज़ गुज़श्तगान अमवात गरीक़ रहमत को करार बिदे शुहदाए अज़ीज़ दरजातश आली तर भी फरमा बिशुहदाए करबला महशूर भी फरमा। खुदाया इमाम ज़मान रज़्म राज़ी उशाद भी फरमा बिज़ुहूर आग़ाए मुहम्मद आमदगी मुताजिल भी फरमा। परवरदिगारा बिहक़ मुहम्मद व आले मुहम्मद मुसाफिरीन इस्लाम मुसाफिरान की दिन दुनिया गिर कदन इल्तिमास दुआ कदन खुदाया बखैर व आफ़ियत बिमंज़िल मक़सूद शान बेरसान इत्तिहाद व इत्तिफ़ाक़ बैन कौम ज़ियाद भी फरमा। ममलिकत पाकिस्तान हाफ़िज़त भी फरमा। परवरदिगारा बिहक़ मुहम्मद व आले मुहम्मद उन्हें की औलाद नदरान औलाद नरीन सालिहा इनायत भी फरमा। जवान हाय अज़ीज़ र खुदाया पैरोकार हाय वाक़ई अली अकबर अलैहिस्सलाम करार भी दे क़ाहर हा खुदाया इनहार पैरोकार हाय वाक़ई हज़रत ज़ैनब कुबरा उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहिमा करार भी दे बराए तमाम अमवात गुज़श्तगान शुहदा रहिमल्लाहुम यक़रउल फ़ातिहा मअल इख़लास वस्सलावात।